تحرکات دولت آمریکا و دولت انگلیس در دریای سرخ هم در راستای نقش آفرینی این دو کشور برای تشدید بی‌ثباتی، ناامنی در منطقه، در آبهای منطقه، به ویژه در آبهای دریای سرخ است. این گونه اقدامات هیچ گونه کمکی به ارتقای ثبات امنیت در منطقه نمی کند و اقدامات اینها نگرانی های منطقه‌ای و بین المللی رو در ارتباط با امنیت منطقه افزایش می دهد. رژیم صهیونیستی و حامیان این رژیم مسئول مستقیم پیامدهای ناشی از این اقدامات ماجراجویانه و شرارت آمیز هستند و حق پاسخگویی برای جمهوری اسلامی ایران حقی قانونی شناخته شده و محفوظ هست.